اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قوما از ولاد النواز هستم، از وایس آف هزاره قچم مخاطب هستم. امیتی که خودتون خبر هستین وایس آف هزاره نیوز از گذشته 7 سال مابین معاشره هزاره در مابین کویته شهر در مختلف پلتفرم و خدمات خوره انجام دادیم و قد مردم کوپریشن داشتیم در مختلف برنامه ها و در مختلف جایا و امیتر از گذشته 1 سال وایس آف هزاره تیم الحمدلله امروز سیت اپ خو مکمل کده که میخواهد در بخش رسم و رواجا که امروز بسیار بله مردم کسته گران مفته در این بخش هم کس مو خواستیم که تیم وایس آف هزاره برای مردم خو خدمات خو را انجام بده که مو در این بخش فوتوگرافی و ویدیوگرافی عروسی شیرینیخوری و یا نکار کسته مو در نظر گرفتیم که از گذشته 1.5 سال مو بله از این پروژکت خو کار کردیم و در مختلف جایا کسته مو برنامه را گرفتیم در شکل شیرینیخوری بوده، عروسی بوده و همیتر نکاح بوده. دوستایی که میخواه که قد از مو رابطه کنن و برنامه خوره از تروی وایس آف هزاره نیوز ریکارد کنن مو خدمت قوما هستیم. قوما میتونه قد از مو رابطه کنه و همیتر که گفتم مو میخواهیم که بوج معاشره را بوج از رسم و رواج که امروز زیاد شده تیم وایس آف هزاره میخواه که را در این بخش قد مردم همکاری داشته شد و در کمترین قیمت و مناسب ترین قیمت کسا مو میخواهیم که ویدیوگرافی و فوتوگرافی قوما را محفلایش که باشه مو در خدمت میخواهیم که بگیریم و دوستا که خواسته باشه میتونه روی فیسبوک پیج از مو رابطه کنه، روی واتساپ میتونه رابطه کنه و روی فون میتونه از مو رابطه کنه. شماره تماس از مو است 0313 83 24 528 و شماره واتساپ از مو است 0344 23 64 44 9 و فیسبوک پیج از مو که متر خودتون خبر هستین وایس آف هزاره نیوز. و السلام، امید منم جور و صحتمند باشین و بله لبایشون همیشه خوشی باشه و دلشون پر از خوشیا باشه و سلام، خدا حافظ.